یه بعد از ظهر سرد توی ماه جنوری بریم به یک منطقه روستایی در میشیگن. تو همین سرمای شدید بود که خونه یه خانواده داشت توی آتیش میسوخت. تا وقتی کمک برسه دیگه خیلی دیر شده بود و یکی از اعضای خانواده آسیب شدید و جدی دیده بود. یکی دیگه از اعضای خانواده با پاهای برهنه بیرون خونه وایساده بود، ترسیده بود، جیغ میکشید و از همه کمک میخواست. اما ماجرای این آتش سوزی چیه و کی باعث شده که خونه این خانواده اینجوری توی آتش بسوزه؟ به یه اپیزود جنایی دیگه خوش اومدید بچه‌ها. اسم من ریتاست و امروز قراره بریم سراغ یک پرونده خانوادگی وحشتناک. اگر دوست دارید که هر چند روزه بار ویدیوهای جنایی و این مدلی رو ببینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، خیلی خوشحال میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. از زیر همین ویدیو میتونید انجامش بدید و خب اینطوری تو ویدیوهای بعدی هم میشه منو همراهی کنید. بریم به بعد از ظهر 7 جنوری سال 2007 و همه چیز رو از ابتدا با هم مرور کنیم. یه سکوت خیلی سردی حاکم بود توی محله‌ای در میشیگن که این سکوت با صدای خشخش بیسیم پلیس از بین رفت و شکسته شد. گفتن که یک آتش سوزی خیلی شدید توی خونه نزدیک خیابون 51 گزارش شده و برای زنها و مردهای آتش نشان اون محله این از اون تماسایی بود که همیشه نگرانشون میکرد و دلشون میخواست هیچ وقت همچین تماسی رو از این لوکیشن نشنون. نه به خاطر اینکه با اون خونه و خانواده مشکلی داشته باشن، بلکه چون کیلومترها دور بودن از اون محله و میدونستن تا زمانی که برسن به محل آتش سوزی، چیزی که شاید به عنوان یک small blaze شروع شده باشه، الان دیگه کل خونه رو بلعیده. اتفاقاً آتش نشان‌ها اون خونه رو هم میشناختن، همونطور که بیشتر محلی‌ها کلاً اون خونه رو میشناختن و همدیگر رو میشناختن. محله و لوکیشن خیلی بزرگ نبود، از این جاهایی بود که همه از همدیگه شناخت دارن. اون خونه توی یک جای قدیمی و بزرگ بود، یک مسیر شنی داشت که این مسیر از جاده فاصله داشت و بخشی از خونه پشت درختای لخت زمستونی قایم شده بود. این خونه متعلق به لیندا و تاد استرمر بود. چند تا هم بچه داشتن: اشلی، بریتنی، تریور، ترنتن و کوری. یه زوج و خانواده‌ای که برای همسایه‌هاشون خیلی معمولی به نظر می‌رسیدن و هرگز با کسی دشمنی نداشتن. موقعی که آتش نشانا رسیدن، با خونه‌ای روبرو شدن که الان دیگه کاملاً توی آتش داشت میسوخت. هاله‌های بزرگی از دود داشت از کل ساختمون زبونه میکشید و آتش از تمام اطراف خونه بلند شده بود. خب براشون کاملا واضح بود که به هیچ عنوان این یک فاجعه کوچیک و آتش سوزی ساده نیست. از اونجایی که میدونستن یک خانواده بزرگ داره توی اون خونه و زمین زندگی میکنه و چند تا هم بچه داشتن، آتش نشانا کاملا آماده بودن تا جونشون رو برای هر کسی که ممکنه هنوز داخل آتش گیر کرده باشه به خطر بندازن. همزمان با رسیدن آتش نشانا همه همسایه ها هم دور تا دور این خونه جمع شده بودن و اونجا بود که با مادر خانواده روبرو شدن. یک زنی که یه خبر خوب داشت و یک خبر تا حدودی بد. خبر خوب این بود که موقع آتش سوزی هیچ کدوم از بچه‌هاش داخل خونه نبودن و کسی آسیب ندیده بود. از شانس خوبشون اون روز همه بچه‌ها بیرون خونه بودن. اما خبر بد درست روی چمنها دراز کشیده بود. متاسفانه همسرش تاد افتاده بود روی چمنها و واقعا حالش بد بود. یعنی با یک نگاه ساده میتونستید بفهمید که خیلی وضعیتش خرابه. من نمیتونم خیلی از عکس‌ها رو براتون بذارم از وضعیت تاد، به خاطر اینکه عکس‌ها واقعا دلخراشه و کلا یوتیوب روی عکس‌های سوختگی خیلی حساسه. اما بهتون توصیه میکنم شما هم نرید گوگل کنید و ببینید. وضعیت تاد افتضاح بود بچه‌ها. آتش نشانا میرن جلو، وضعیت وحشتناکش رو چک میکنن و میفهمن که در واقع تاد مرده. متوجه شدن که از سر تا پاش سوخته و به جز یک پوتینی که پاش بود و یک شلوار گرم کن هیچ چیز دیگه ای تنش نداشت. نیروهای امداد رسیدن، سری دویدن تا به تاد کمک کنن، اما با وجود تمام تلاش هاشون هرگز موفق نشدن که اون رو به هوش بیارن و متاسفانه همونجا توی صحنه مرگ تاد اعلام شد. از اون طرف خوشبختانه لیندا زنده بود، سالم بود، از این نظر سالم که روی پاهاش وایساده بود، اما خیلی آشفته بود و در کل میشه گفت وضعیت جسمی خوبی داشت، اما از نظر روانی انگار به هم ریخته بود. خب حقم داشت، درسته، چون کل خونه و زندگیش و همسرش در عرض چند دقیقه جلوش نابود شدن.
اما همه کسایی که اونجا بودن از همون ابتدا فهمیدن که این ماجرا چیزی بیشتر از یک آتش سوزی اتفاقیه. یک تراژدی ساده نبود که مثلا یه چیزی افتاده باشه رو زمین و باعث ایجاد آتش سوزی شده باشه. یک عالمه نشونه های کوچیک وجود داشت که باعث میشد هیچ چیزی توی اون به اصطلاح کرایم سین، الان دیگه داره تبدیل میشه به کرایم سین دیگه، منطقی به وجود نیاد و همه بر این باور بودن که یک یا چند نفر یک آتش سوزی عمدی رو راه انداختن. حالا باید ببینن کی یا چه کسایی با این خانواده دشمنی داشتن. این نشونه ها رو جلوتر بهتون کامل میگم که چیا هستن، فعلا بذاریمشون کنار. اما در این حد بدونید که این نشونه ها رو نمیشد نادید گرفت و یک حس بدی به آدم میداد. با در نظر گرفتن تمام این چیزا، کارآگاه‌ها نه تنها روی کرایم سین خیلی زوم شده بودن و داشتن همه چیزو بررسی میکردن، بلکه رفتن سراغ تمام آدم‌هایی که به این خانواده به نحوی کانکت بودن و خیلی دقیق شروع کردن همه چی رو زیر نظر گرفتن. چند ساعت میگذره، غروب شده، آفتاب داره غروب میکنه. تنها چیزی که از خونه این خانواده باقی مونده بود یک اسکلت دود کرده از چوب‌های خیس و آجرهای سوخته بود، با یک نفری که جونش رو کامل از دست داده بود و بقیه اعضای خانواده که خوشبختانه زنده مونده بودن و البته کلی سوالات مهم، مبهم و همینطور داغ. سوالاتی که از خود خاکسترها هم داغ‌تر بودن. الان همه دلشون میخواست بدونن که اون بعد از ظهر واقعا چه اتفاقی افتاد. آتش چجوری شروع شد و چه رازهایی پشت مرگ غم‌انگیز تاد دفن شده بود. برای رسیدن به این جوابها باید توی زمان یک مقدار به عقب برگردیم، به جایی که داستان این خانواده تازه میخواد شروع شه. قبل از این ماجرای تلخ آتش سوزی، لیندا و تاد داشتن یک زندگی رویایی، ساده اما رویایی رو زندگی میکردن. ساده از این نظر که زندگیشون رو یه جورایی از صفر شروع کردن. از اونایی نبودن که از خانواده هاشون پول آنچنانی به ارث برده باشن یا خودشون از ابتدا خیلی خیلی پولدار باشن و زندگیشون رو با هم ساختن. این دو نفر به عنوان یک خانواده بزرگ 7 نفره همیشه آرزو داشتن که کلی بچه داشته باشن، آرزو داشتن که یک خونه خیلی قشنگ بسازن، یک خونه بزرگ برای این تعداد از اعضای خانواده و خب موفق هم شدن و ساختن. هر کدومشون هم تو مسیر شغلی خودشون حسابی در حال پیشرفت بودن. بیایید از تاد شروع کنیم. تاد متولد 22 نوامبر سال 64 بود. دوران کودکی نرمالی داشت. چیز خاصی راجع به کودکیش پیدا نکردم که بتونم بهتون بگم. بالا پایین هایی که همه ما تو دوران کودکی و نوجوانی داریم. از دبیرستان فارغ التحصیل میشه میره کالج و در نهایت میشه مسئول ورزش توی یکی از همون دبیرستان ها توی چند تا رشته مختلف و اتفاقا عاشق این بود که بتونه بچه‌ها بیسبال، سافتبال، بسکتبال و فوتبال آموزش بده. چند سال بعد وقتی سنش کم بیشتر شد، از دوران نوجوانی خارج شد، توی همون منطقه موند و همه اطرافیانش اون رو به عنوان یک آدم بسیار مهربون، کاری و کسی که عاشق راه انداختن و اداره کردن شرکت‌های خودش بود میشناختن. تو دهه 20 زندگیش بود که کسب و کار کوچیک برای فروش دستکش‌های کاری و وسایل شکار راه انداخت و همونجا بود که از طریق همین کسب و کار کوچیک تونست به یک سود حسابی برسه. تاد از این اخلاقایی داشت که همیشه به این موضوع افتخار میکرد که میتونه نوناور و حامی خانواده و حتی آدم‌های دور و برش هم باشه. از این مردهایی بود که دوست داشت پرووایدر باشه، دوست داشت برای اطرافیانش پروواید کنه و درست توی سن 25 سالگی بود که با لیندا آشنا شد. لیندا یک زن محلی بود که قبلا وارد یک رابطه‌ای شده بود، از اون رابطه جدا شده بود، اما از رابطه قبلیش 2 دختر کوچیک داشت. رابطه‌شون از ابتدا خیلی عشق و عاشقی نبود. یعنی در واقع لیندا اولش یک مقدار دو دل بود که آیا باید به تاد نزدیک بشه نشه، آیا باید با هم صمیمی بشن، چون بالاخره خب لیندا 2 بچه داشت و تاد هم یه سری اخلاق‌هایی داشت که حالا جلوتر بهشون اشاره می‌کنیم، اما باعث می‌شد که وارد رابطه شدن باهاش یک مقدار سخت باشه. اما در کنار اخلاق‌های خاص یا بدش یک چیزی هم داشت، یک چارمی داشت که با همون چارمش تونست دل لیندا رو کامل به دست بیاره. این 2 نفر توی سال 89 با هم آشنا شدن و تقریبا 1 سال بعد، یعنی اوایل دهه 90، رابطه‌شون حسابی عالی شده بود، دیگه خیلی صمیمی شده بودن و حتی قبل از اینکه به صورت رسمی با هم ازدواج کنن به مرور زمان صاحب 2 بچه شدن و در نهایت توی آگوست 93 مراسم عروسی برای خودشون برگزار کردن. گفتیم لیندا 2 دختر هم از رابطه قبلیش داشت دیگه. تاد با کمال میل نقش پدر رو برای همه 4 بچه قبول کرده بود و نه تنها این، بلکه حتی در خونش به روی برادرزاده کوچیک لیندا یعنی کوری که شرایط زندگی و خانوادگی خوبی نداشت هم باز کرده بود. حتی چند وقت بعد
کوری رو کاملا به عنوان فرزند خونده قبول کردن. دوستا و فامیل تاد رو به عنوان یک مرد کاملا خانواده دوست واقعی میشناختن و همه میدونستن که اون سعی میکنه هر کاری رو برای خانواده‌اش انجام بده، هر کاری که باعث لبخند، رفاه و آسایش و آرامششون بشه. عکسای اون زمان و سالها رو که نگاه میکنیم، خونه این خانواده یک خانواده 7 نفره شاد رو نشون میده که یه جورایی شامل هرج و مرجه، اما خب شادی هم بینشون هست. هرج و مرج از این نظر که خب جمعیتشون خیلی زیاده دیگه. خونه ای پر از خنده، حیوانای خونگی، یک عالمه حیوانهای داخل مزرعه. و اگر بخوام یک لحظه در مورد خود ملک براتون صحبت کنم، خونه این خانواده یک مزرعه کوچیک توی حومه شهر بود. لیندا و تاد جفتشون پول جمع کرده بودن تا بتونن این زمین رو بخرن. زمینی که پر از درخت‌های بلوط و کاج بود و یک جای ایدئال برای ساختن خونه رویاهاشون به حساب می اومد. به مرور زمان در طول سالهای مختلف با مراقبت‌ها و زحمت‌ها و تلاشاشون این ملک آروم آروم جون گرفت. یه جای مخصوص هم پشت خونه ساخته شد تا اسب‌های عزیز لیندا رو اونجا بذارن و خب این اسب‌ها حسابی فضای بزرگ و خاص داشتن برای زندگی. تا سال 2007 لیندا در واقع 10 اسب توی مزرعه داشت و شخصاً بهشون رسیدگی می‌کرد و بهشون به چشم یک سرگرمی نگاه می‌کرد و البته شاید هم یک شغل جانبی. اما اصلی ترین شغل و منبع درآمد لیندا اسب‌هاش نبودن. لیندا به عنوان یک تکنیشن توی کلینیک پزشکی کار می‌کرد، در حالی که تاد داشت همون کسب و کار دستکش‌های خودش رو می‌چرخوند. و در کنار ساختن خونه خانوادگیشون، چون هنوز خیلی کار داشتن که انجام بدن، چند تا پروژه جانبی رو هم جلو می‌برد. با هم سعی می‌کردن به همه بچه‌ها، 10 حیوان، 2 شغل و بازسازی خونه برسن. اما باید گفت با وجود همه این اتفاقا زندگی اصلاً براشون آسون نبود. یک زندگی جاه طلبانه داشتن، اما در نهایت هر کدومشون حس رضایت هم می‌کردن تا اینکه آتش سوزی اتفاق افتاد. گفتیم اوضاع توی کرایم سین اصلاً با عقل جور در نمی اومد و مدلی نبود که پلیس ها یا آتش نشان ها بتونن حتی 1% این فکر رو بکنن که اوکی یه شمعی افتاد، یه چراغی افتاد و باعث آتش سوزی شد. گفتیم یک عالمه سرنخ های کوچیک توی کرایم سین وجود داشت که نشون میداد یک نفر یا چند نفر یک جنایت عمدی رو شروع کردن. یکی خونه این خانواده رو به عمد آتش زده، حالا اینکه اون کیه و چرا مشخص نیست. حالا این چیزا چی بودن؟ برای مثال پلیسا چند تا گالون بنزین توی اون ملک پیدا کردن که همه این گالون ها خالی شده بودن و معلوم بود که تازه جابجا شدن و اونجا گذاشته شدن. نقطه ای هم که آتش سوزی ازش شروع شده بود خیلی عجیب و غریب به نظر می رسید. اما فقط اینا نبودن. وقتی مامورا با دقت بیشتری ماشین خانواده رو بررسی کردن، فهمیدن که روی سپر جلو و زیر ماشین خون هست. این رو هم بهتون بگم که ماشین به طرز عجیبی خیلی دورتر از خونه پارک شده بود. این خونایی که روی سپر جلو و زیر ماشین پیدا کردن فقط و فقط یه چیزو به پلیس میگفت. اونم این که انگار یکی با این ماشین یک نفر رو زیر گرفته. و اما بریم سراغ جسد تاد. نتایج کالبد شکافی تایید کرد که اون در کنار تمام آسیب‌های سوختگی که خیلی هم آسیب‌های شدیدی بودن، ضربه‌های سنگین و شدیدی هم بهش وارد شده بود. اوکی اینا خیلی عجیبه. اما بذارید سرنخ‌ها رو دوباره بذاریم کنار، جلوتر بیشتر براتون میگم. تا همینجا داشت نشون میداد که هیچ چیزی تصادفی نیست. هیچ چیزی یک حادثه ساده نیست و تمام چیزها برنامه‌ریزی شده. اما کی ممکنه تاد رو به قتل رسونده باشه؟ میتونست کار یکی از کارمندا یا همکارای قدیمیش باشه. یک کسی که توی بیزینس احساس رقابت با تاد میکرد و یا کینه قدیمی داشت و دلش میخواست تاد رو از سر راه خودش برداره. میتونست کار یکی از اعضای خانواده باشه. یا میتونست کار یک دوست قدیمی باشه یا حتی یکی از اکس های تاد. خب تا جایی که ما میدونیم تاد هیچ دشمنی نداشت. در واقع نه تنها بین همسایه ها و دور و بریا، بلکه بین همه آدم هایی که تاد رو چه خیلی میشناختن چه یک کوچولو میشناختن، این آدم بسیار محبوب بود. یعنی این مدلی بود که با هر کی راجع به تاد صحبت میکردین همه اونو یک مرد خیلی خوب میشناختن. خب پلیس داشت میدید تاد یک تصویر خیلی خوبی بین آدم ها و مردم بیرون داره. اما داخل خونه وضعیت چجوریه؟ آیا تاد همون تصویر خوب رو هم داخل خونه داره؟ از بیرون زندگی این زوج همونجوری که تا اینجا براتون تعریف کردم عالی، پرفکت و بی نقص به نظر می رسید. اما حقیقت اینه که اونا از درون خیلی سختی های زیادی رو داشتن تحمل می کردن. میشه گفت خیلی خیلی بیشتر از بقیه زوجهای معمولی. چون
خب تو زندگی همه مشکل هست. هیچ زندگی پیدا نمیشه که توش مشکل نباشه. اما بعضی زندگی ها مشکلات خیلی خیلی زیادی دارن، مثل مشکلات این خانواده. رابطهشون از ابتدا با جنجال و درگیری و مشکلات شروع نشد. نه، بدون شک علاقه و عشق بینشون وجود داشت، به خصوص اوایل رابطه، چند سال اول. اما با گذشت زمان اون شب‌های آروم و پر از عشق کم کم تبدیل شدن به شب‌های نادر، به لحظه‌های نادر کمیاب. یه سری ترک توی رابطه و زندگیشون به وجود اومد و این ترک‌ها انقدر زیادتر شدن، بزرگتر شدن که کل پایه و اساس زندگیشون رو از هم پاشوند. بیشتر میخوام براتون بگم. تاد از این آدم‌هایی بود که میتونست توی 5 دقیقه دل یک نفر رو ببره. خیلی زبون باز بود، جذاب بود، با مزه و خونگرم بود، بلد بود با کلمات چطور بازی کنه و شرایط رو کنترل کنه. شاید بهتره بگیم منیپولیشن، ولی اما توی خلوت و پشت درهای بسته این خونه بسیار بسیار مرد عصبی و تندخویی بود. شدیداً انگر ایشوز داشت. از این مدلایی بود که با کوچکترین چیزی که توی خونه اتفاق می افتاد عصبانی می شد. کوچکترین چیز میتونست اون رو منفجر کنه و یک خشم خیلی شدیدی نشون بده. و وقتی این اتفاق می افتاد، لیندا تنها کسی بود که باید تمام این فشارها و عصبانیتش رو تحمل می کرد و شرایط رو منیج و مدیریت می کرد. تعداد زیادی از تکست ها و حرف هایی که لیندا با مادرش یواشکی زده بود بعدها در میاد بیرون که به مادرش خیلی گفته بود زندگی کردن با تاد داره روز به روز برای من سخت‌تر و غیر قابل تحمل تر میشه. حتی دخترهای بزرگترشون بعدها تام رو به عنوان یک مردی توصیف کردن که دوست داشت خشمگین بشه. دوست داشت که مادرشون لیندا رو عصبانی کنه یا اذیت کنه. میگن که این آدم اصلا از خشمگین شدن لذت میبرد. یعنی انگار اعتیاد داشت به عصبانیت. اصلی ترین راه و روش تخلیه کردن روانی خودش این بود که سر لیندا فریاد بزنه. با وجود این خشونت‌های آشکار، لیندا اما همیشه اونو میبخشید و خب برای یه مدت این چرخه معیوب همینجوری داشت تکرار میشد. چون ما اینو تو پرونده‌های جنایی متوجه شدیم دیگه. شخصی که آزارگره و داره خشونت نشون میده یا داره پارتنرش رو ابیوز میکنه، اگر که اون یکی که به اصطلاح قربانیه و توی اون رابطه مونده هی تحمل کنه، اونجوری نیست که اون یکی شخص آزارگر رفتارش رو درست کنه. در اغلب موارد رفتارش بدتر میشه که بهتر نمیشه و شخص قربانی توی اون چرخه گیر میکنه. الان شما مثلا این خانواده رو تصور کنید، این همه بچه دارن، این همه حیوان دارن، این همه سرمایه دارن، یک خونه به این بزرگی دارن. خب این که لیندا بخواد با یه بشکن سریع جداشه واقعا کار سختیه. نمیگیم نمیشه، اما خب واقعا کار سختیه. پس طرف ترجیح میده که توی همون رابطه تاکسیک بمونه، تحمل کنه، به امید اینکه شاید یه روزی مثلا تاد رفتارش رو درست کنه. حالا on the flip side نظر پسرهای خانواده راجع به تاد چی بود؟ تریور و ترندن نظرهای کاملا متفاوتی با دخترهای خانواده داشتن. اونا از پدرشون یک بت ساخته بودن. البته یک بتی که خشمگین بود. یعنی اونها هم قبول داشتن که پدرشون اغلب مواقع خشمگین، عصبانی، انگر ایشوز داره، اما اینجوری بودن که هیچ وقت ما ندیدیم روی کسی دست بلند کنه. یعنی عصبانی میشه، فش میده، داد میزنه، ولی تا حالا کسی رو کتک نزده. So it's okay. Right? حتی یه جا میگن درسته یه جاهایی بازو و دست لیندا رو محکم میگرفت ولی کتکش نزده بود یا ما رو هم کتک نمیزد. و این برای من خیلی خنده داره که یک آدم باید جوری رفتار کنه. ما توی فارسی یک اصطلاحی داریم میگیم طرف به مرگ میگیره که تو به تب راضی شی. حالا حکایت این آدمه جوری رفتار میکنه که صرفا این که کتک نمیزنه جزو چجوری بگم آپشن حساب میشه. یعنی ممنون که کتک نمیزنی و فقط داد میزنی و فقط اگریسیو هستی. واقعا من نمیدونم تعریف این بچه ها از خشونت خانگی چی بود یا چی هست، اما این رفتاری که ما از تاد میبینیم absolutely خشونت خانگی حساب میشه. به چشم پسرها تاد یک پدر خیلی خیلی سختگیر اما مهربون بود و اون داستانهایی که دخترهای خانواده تعریف میکردن رو پسرها دروغ یا یه جورایی اغراق‌آمیز میدونستن. طبق مدارک و شواهد
تا اواخر سال 2006 لیندا واقعا دیگه خسته شده بود از دست تاد. مشکلات خیلی زیادی داشتن و یکی از بزرگترین مشکلاتشون مشکلات مالی بود. پس بیایید ما هم از پول شروع کنیم. درسته مشکلات مالی یکی از اصلی ترین مشکلات بین تمام آدم ها و زوج هاست، اما بین این زوج این مشکلات مالی خیلی بزرگتر از بقیه بود. ماجرا هم از این قراره که هر دوی این آدم ها توی مدیریت مالی و اقتصادی حسابی قهوه‌ای کرده بودن و افتضاح بودن. بیایید از تاد شروع کنیم. گفتیم یک بیزینسی داشت، کسب و کار خونگی و دستکش و اینجور چیزا. بعد از یه مدت که درآمدش خیلی خوب میشه، تنبل میشه توی این بیزینس و یه جورایی ولش میکنه. میافته دنبال نقشه های این که یه شب پولدار شم و یه پول خیلی قلمبه‌ای به جیب بزنم و یه شب پولدار شدن از راه درست و قانونی یه جورایی واقعا نمیگم غیر ممکنه ولی خیلی شانس کمی داره. جای تعجبم نداره که تاد به هیچ جا نرسید. هم اون بیزینسش خراب شده بود، همین که نتونسته بود یه شب پولدار شه. اما به لیندا نگفته بود که وضعیت مالیش انقدر خرابه تا روزی در واقع که لیندا متوجه میشه تاد $10,000 از مادر خودش قرض گرفته فقط برای اینکه بتونن اموراتشون رو بگذرونن. خب لیندا خیلی عصبانی میشه از اینکه چرا انقدر کارت وضعیتش خرابه، چرا به من نگفتی، چرا هزار دلار رفتیم زیر قرض در حالی که من نمیدونستم. اما گفتیم هر دوشون توی مدیریت مالی افتضاح بودن دیگه. خب ما تا الان راجع به تاد صحبت کردیم، بیایید راجع به لیندا حرف بزنیم. مشخص شد که لیندا هم یک ابسشن خیلی خیلی عجیبی روی اسب‌هاش داشته. ببینید اینجوری بهتون بگم، تا زمانی که تاد مردش لیندا 31 اسب توی مزرعه داشت. اسب داشتن واقعا حس قشنگیه، اما هر چقدرم که اسب‌ها زیبا و لذت بخش باشن واقعا مثل یک سیاه چاله میمونن که فقط و فقط باید پول بریزی تو این سیاه چاله، پول خرجشون کنی و این پولا هیچ وقت بهت بر نمیگردن. نمیدونم خودتون یا اطرافیانتون تجربه نگهداری از اسب رو داشتید یا نه. 31 اسب توی اون ملک یعنی فاجعه مالی، یعنی باید بدون شک با پولهات خداحافظی کنی و همینطور با رفاه اسب‌ها هم. خب راجب اسب‌ها هم خیلی بینشون دعوا میشد و تاد یک سره به لیندا میگفت که داری پولا رو روی اسبا حروم میکنی. لیندا هم اصلا خوشش نمیومد این حرفا رو بشنوه. یعنی اینجوری بود که راجب هر چی میخوای صحبت کنی بگو، راجب اسبهای من حق نداری نظر بدی. به محض اینکه تاد میومد و راجب اسبهاش حرف میزد و نقدش میکرد، لیندا واقعا تند میشد توی جواب. میگفت این اسبها تنها راه فرار من از واقعیت و مشکلات این زندگیه، یعنی اینم به من نمیبینی؟ در نهایت به یک توافقی میرسن. تاد قبول میکنه که اوکی باشه تو میتونی اسبهات رو نگه داری، ولی خواهش میکنم یه جوری مدیریت کن خودت که از دهن خانواده بر نداری بذاری تو دهن اسبها. اول با خودمون زنده باشیم بعد اسبها. ولی خب اونا دقیقاً داشتن همین کارو میکردن و خیلی وقتها اسبها در رفاه بیشتری بودن. دقیقاً جیب خانواده داشت از همه طرف خالی میشد، تا حدی که اون سالها لیندا مجبور میشه یک وام $25,000 برای اسبهاش بگیره. هر مکالمه بین این دو نفر که محوریتش پول بود خیلی سریع با یه بشکن تبدیل میشد به یک جر و بحث و دعوای بسیار بسیار بزرگ و پرتنش و اینجوری بود که یک عالمه از کینه ها و زخم های قبلی رو هم میکشیدن وسط، اونا رو هم قاطی ماجراهایی که تازه اتفاق افتاده میکردن و خب اینجوری شدت دعوای بیشتر و بیشتر میشه دیگه. وسط این هرج و مرج یک راز دیگه هم برملا شد. مشخص شد که لیندا خارج از رابطه‌ای که با تاد داره، خارج از قرارداد ازدواجش، یک رابطه مخفیانه هم داره. این رابطه مخفیانه‌اش حدود 8 ماه پیش با یک مردی که تو همون محیط کارش توی کلینیک بود استارت خورده بود و با هم آشنا شده بودن. در ابتدا با هم یک همکار ساده بودن، بعد تبدیل شدن به دوستای ساده، بعد این دوستی تبدیل شد به آروم لاس زدن و میدونی و بعد کارشون کشید به تخت خواب و یک خیانت بزرگ توی این رابطه. و همه اینا در حالی داشت اتفاق میافتاد که بیشتر مواقع تاد خونه بود و وظیفه کامل نگهداری از بچه‌ها رو به عهده داشت و بیشتر وقتش رو هم داشت روی ساخت خونه رویاییشون میگذروند و البته کسب و کارش رو هم خراب کرده بود. یعنی یه وضعیت خیلی خیلی آشفته‌ای واقعا داشتن این خانواده. خب حالا که از این خانواده و رازهای بینشون بیشتر فهمیدیم که از بیرون خیلی قشنگ بودن ولی از درون چه مشکلاتی داشتن، دوباره برگردیم به شبی که آتش سوزی اتفاق افتاد. در واقع بیاید برگردیم به یک روز قبل از آتش سوزی. یه روز معمولی بود،
تاد داشت توی خونه کارا رو انجام میداد، خیلی همه چیز نرمال، که یک چیزی پیدا میکنه. توی گوشی لیندا یک تکست مشکوکی پیدا میکنه که این تکست از سمت یک آقایی بود. obviously ما نمیدونیم متنش چی بود، چه چیزی داخلش نوشته شده بود، ولی کاملا مشخص بود که این یک همکار ساده یا دوست ساده نیست و کسیه که لیندا باهاش از نظر احساسی درگیر شده. بازم میگم ما متن این تکست رو نداریم، ولی هر چیزی که بود انقدر محکم بود که تاد همونجا فهمید لیندا داره بهش خیانت میکنه. و فراموش نکنیم تاد بود و انگریشوز داشت و از هر چیز کوچیکی میتونست خیلی خیلی عصبانی شه، مخصوصا یه همچین چیزی. همون لحظه با لیندا روبرو میشه، باهاش شروع میکنه دعوا کردن، ازش میپرسه که آیا چیزی که من دارم میبینم واقعیت داره؟ آیا درسته؟ آیا تو داری به من خیانت میکنی؟ و خب لیندا هم تمام ترس‌های تاد رو تایید میکنه و میگه که آره من مدتی با یکی آشنا شدم. این خبر برای تاد درک کردن و هضم کردنش فراتر از چیزی بود که خودش بتونه تصور کنه. مدلی از خشم رو نشون داد که هیچ کدوم از بچه‌ها توی خونه یا حتی لیندا یا فکر می‌کنم خود تاد تا به حال اون مدل خشمگین شدنش رو ندیده بودن. میگن اون روم بالا میاد، اون روی تاد بالا اومده بود و یک دعوای واقعا افتضاح بین این زوج اتفاق افتاد. دعوایی که تا اون لحظه اینجوری بینشون پیش نیامده بود. دعوا خیلی زیاد میکردن، داد و بیداد میکردن، اما این یکی واقعا نکست لول بود. ببینید انقدر میزان دعوا و فریاد و فحش و فحشکاریشون زیاد شده بود که همسایه‌شون از اون طرف مزرعه نگران شده بود و فکر کرده بود که این دو نفر دارن همو میکشن، یکیشون داره اون یکی رو میکشه. و فراموش نکنید که اینا یه خونه مزرعه مانند داشتن و فاصله این خونه تا خونه همسایه‌شون یک فاصله زیادیه. اونجوری نبود که تو آپارتمان زندگی کنن و همسایه بالایی یا پایینی شنیده باشه. پس ببینید چقدر اینا داشتن فریاد میزدن. بچه‌ها اون روزا یادشون میاد که صورت لیندا و تاد هر دو از شدت عصبانیت کاملا سرخ شده بود و حتی یه جاهای قدرت تکلمشون رو از دست داده بودن. از شدت خشم تمام بدنشون میلرزید. بچه‌ها هم تایید میکنن که اون دعوایی که اون روز پدر و مادرمون داشتن یک دعوای کاملا بی سابقه بود. تا حالا اونجوری با هم دعوا نکرده بودن. و روز بعد تاد توی آتش سوزی میمیره. پس دقیقاً چه اتفاقی افتاده؟ بریم سراغ صحبت‌های لیندا، چیزایی که به پلیس میگه. میگه که اون دعوا گذشت و فردا صبحش، یعنی همون روزی که آتش سوزی اتفاق افتاده، من توی زیرزمین بودم، داشتم لباسا رو میشستم که یهو صدای جیغ‌های تاد رو شنیدم. تاد از طبقه بالا داشت فریاد میزد، جیغ میزد. میدوام بالا که تاد رو پیدا کنم ببینم چی شده و همونجا متوجه میشم که لیوینگ روم توی آتش داره میسوزه. نتونستم تاد رو پیدا کنم، هول شده بودم، نمیدونستم داخل خونه داره داد میزنه، بیرون خونه داره داد میزنه. به هر حال مطمئن بودم اونقدری حالش خوب هست که داره فریاد میزنه و از خونه رفتم بیرون. احساس کردم که میتونه خودش از پس خودش بر بیاد. بدون کفش، بدون کت از خونه دویدم بیرون و بدون اینکه گوشیو برداره و زنگ بزنه به آتش نشانی. این هم مهمه. لیندا میگه از اونجایی که خب ما توی یک مزرعه خیلی بزرگ زندگی میکردیم، تنها گزینم این بود که بپرم، یه دونه حالت ون مانند داشتیم، اونو بردارم، سوارشم و برای کمک گرفتن برم سراغ خونه بقیه همسایه ها. باز دوباره به جای اینکه از تلفن استفاده کنه، چون ما داریم راجع به سالهای صحبت میکنیم که تلفن همراه اختراع شده. نمیدونم، شاید فقط منم که یه سر گوشیم کنارمه، ولی میگه رفتم ماشین رو برداشتم، سوار شدم. با ماشین که داشتم راه میرفتم دیدم که تاد در حالی که آتیش گرفته و سوخته داره توی حیاط و این ور اون ور میدوه. آتیشایی که روش بود تا حد زیادی خاموش شده بود. فریاد زدم بهش، گفتم سوار ماشین شو، اما تاد سوار ماشین نشد. فکر کنم مثلا حالتی بود که نه من اوکی ام، تو برو کمک بیار. برای خندیدن به حرفای لیندا میرم جهنم. آخه میدونید این واقعا منطقی نیست. تو داری میگی طرف آتیش گرفته سوخته، بعد بهش تعارف میزنی میخوای تا یه جا برسونمت، اونم بهت میگه نه همه چیز خوبه نمیخوام بیام. ای وای، نباید بخندم. چرا میخندم؟ واقعا روایتش خنده داره. اوکی، نمیدونم پلیسا چجوری نخندیدن. خوبه من پلیس نشدم. به هر حال لیندا همچنان دنبال این بود که برم یک همسایه رو پیدا کنم و ازشون کمک بخوام که به آتش نشانی زنگ بزنن. اما در حالی که داشت رانندگی میکرد تصمیم میگیره که دور خونه و توی مسیر مخالف رانندگی کنه، به خاطر اینکه مسیر اصلی خونه یخ زده بود و احتمال اینکه با ماشین سر بخوره خیلی زیاد بود. و درست تو همون لحظه بود، موقعی که داشت توی مسیر مخالف رانندگی میکرد، که به طور اتفاقی از روی شوهرش تاد رد میشه. واو.
ببینید درسته که همه ما زیر فشار و شرایط بحرانی مقداری دست پاچه میشیم، درست نمیتونیم فکر کنیم، شاید تصمیمات درست نگیریم، ممکنه مدیریت بحران نداشته باشیم، اما اینکه به طور تصادفی همسرت رو یه زیر بگیری در حالی که آتش سوزی اتفاق افتاده و داری از آتش فرار میکنی و دیده بودی که همسرت هم آتش گرفته، نمیدونم، این خیلی عجیبه. وقتی که شعله ها بالاخره کامل خاموش شدن و مأمور پزشکی قانونی جسد تاد رو برد، کاراگاه ها شروع کردن به گشتن و زیر و رو کردن تمام خرابه های سوخته داخل خونه، چون دیگه نمیشه گفت لوازم داخل خونه. و ما گفتیم چیزایی پیدا کردن که 100% مطمئن شدن اینجا باید تبدیل به یک کرایم سین بشه. حالا بیایید اینا رو بیشتر با هم بررسی کنیم. کاراگاه‌ها روی سپر جلوی ماشین خون پیدا کردن. این خیلی عجیبه، چون ما داریم راجع به آتش سوزی صحبت می‌کنیم. چرا باید خون روی سپر جلو باشه؟ این موضوع رو به لیندا میگن. لیندا میگه بعد از اینکه تاد از خونه اومد بیرون، جلوی ون ماشین تکیه داد و خب احتمالاً یک بخشی از بدنش خونی شده بود، خونش مالیده شده به جلوی ماشین. ولی کاراگاه‌ها بهش میگن اوکی ما زیر ماشین، زیر شاسی ماشینم خون پیدا کردیم. یعنی شما لیدرلی از همسرت به عنوان سرعتگیر استفاده کردی، از روش رد شدی. و اونجا بود که لیندا داستانش رو عوض میکنه و اون چیزی که من برای شما تعریف کردم رو تعریف میکنه. میگه که آره زمین یخ زده بود و من مجبور شدم از جهت مخالف برم و بعد یهو خوردم به تاد و همون چیزایی که براتون عقب‌تر تعریف کردم. اینجا تازه اینو میگه. خیلی زود وقتی که آزمایش ها انجام شد، نتایج کاملا روشن کرد که اون خون کاملا متعلق به تاد بوده. یعنی اینجوری نبوده که بگیم مالا خون یک حیوانی بوده یا یک شخص دیگه ای. اما بیاید برگردیم داخل خونه. بوی بنزین کاملا همه جای خونه حس میشد و همینطور رد سوختگی هایی وجود داشت روی کفپوش های چوبی خونه. این چیو نشون میده؟ نشون میده که یک ماده آتش‌زا ریخته شده و بعد آتش اتفاق افتاده. حالا شاید با خودمون بگیم که میتونه یک حادثه باشه، مثلا یک چراغ نفتی افتاده یا جرقه یک شمع افتاده، همونجوری که خود لیندا هم این موضوع رو ادعا کرده و باعث شده که آتش اتفاق بیفته. اگر اینطوری باشه آتش باید خیلی کندتر پخشه و فقط یک جای خاص رو در بر بگیره و نه کل خونه رو، نه با این سرعت. چیزی که پلیس ها و مأمورهای آتش نشانی و متخصص ها داشتن میدیدن این بود که در یک چشم به هم زدن کل لیوینگ روم گر گرفته و غرق در شعله های آتش شده. پلیس داره تحقیقات رو جلو میبره، مدارک همینطوری داره روی هم بیشتر و بیشتر جمع میشه و خب متاسفانه این مدارک اصلاً به نفع لیندا نبودن، در واقع بر علیهش بودن. بیشتر براتون از این مدارک بگم. بیرون توی حیاط جلویی مامورا یه دونه گالون خالی بنزین پیدا کردن، 2 تای دیگه هم توی گاراژ پیدا کردن. همه این گالونا خالی بودن در حالی که دراشون باز مونده بود و یک رد سوختگی هم داخلشون پیدا میشد. خب پس این رد سوختگی چی رو داره تایید میکنه؟ تایید میکنه که این گالون ها پر بودن. بعدش نوبت به پزشکی قانونی رسید و اوضاع از اینجا به بعد هی داشت بدتر و بدتر هم میشد. یه حوله توی ماشین لباسشویی زیرزمین پیدا شد، دقیقاً همون جایی که لیندا ادعا میکرد موقع شروع آتش سوزی اونجا بوده، داشته لباسا رو میشسته. و وقتی این حوله رو تست کردن، تست بنزین حوله مثبت در اومد. و نکته ترسناک ماجرا اینجاست، این موضوع در مورد تمام لباسهایی که تاد تنش بود هم صدق میکرد. شلوار گرم کنش، جوراباش، حتی لباس زیرش، همه غرق در بنزین شده بودن. یعنی یک نفر روی سر تا پای تاد بنزین ریخته بوده. با داشتن این مدارک تو دستشون کاملا روشن بود که این نتیجه یک آتش سوزی اتفاقی توی خونه نیست و دارن 100% یک جنایت رو دنبال میکنن. کاملا مطمئن بودن که یک نفر، حال ما که نمیدونیم کی، اصلا هم که تابلو نیست، یک نفر از قصد روی تاد بنزین ریخته. ولی بچه‌ها این پرونده اینجوری بود که با هر کشف جدید داستان بلایی که سر تاد اومده بود از یک حادثه تلخ تبدیل میشد به یک چیز وحشتناکتر، ترسناکتر. نمیدونم، من احساس میکنم عذاب و درد آتش گرفتن خیلی زیاده. پلیس میره سراغ پسرهای خانواده تا باهاشون صحبت کنه. یک حرفی به کاراگاه‌ها میزنن. میگن اون روزی که آتش سوزی اتفاق افتاد، صبحش وقتی که هنوز همه چیز خیلی نرمال بود، مادرمون شدیداً اصرار داشت که ما باید هممون از خونه و مزرعه بریم بیرون. با اینکه خودش اصرار داشت من میخوام خونه بمونم ولی شماها برید بیرون. و اینو در نظر داشته باشید که هوا سرد بود از
و تقریبا هیچ مادری دوست نداره توی این سرما بچه‌هاش برن بیرون و برن سینما و برن گردش. اما لیندا شدیداً داشت به بچه‌هاش اصرار میکرد که امروز حق ندارید خونه بمونید، برید تفریح کنید. بچه‌ها میگن یه جورایی ما رو رسما به زور از خونه بیرون کرد و وقتی ما ازش پرسیدیم خب بذار با بابا تاد خدافظی کنیم، لیندا جلوشون وایساد، نذاش برن حالا طبقه دیگه و از تاد خدافظی کنن و بهشون گفتش که مزاحم پدرتون نشید چون که پدرتون گرفته خوابیده. خب خوابیدن چیز نرمالیه، اما نه توی این داستان و نه توی این کیس. چرا؟ چون تاد از اونایی نبودش که خیلی زیاد بخوابه. تاد بسیار آدم سحرخیزی بود و در واقع اکثر مواقع بیدار بود. اون ساعت از روز خوابیدنش واقعا عجیب بود. تاد این مدلی بود که حتی ویکندز، مثلا آخر هفته ها، ساتردی، ساندی، این روزها هم بیدار بود. روزهاییه که ویکند معمولا آدم‌ها تا لنگ زور دوست دارن لش کنن، بخوابن. تاد اینجوری نبود. کلاً به تنبلی آلرژی داشت. anyway همونجوری که بهشون گفته شده بود به پسرها از خونه میزنن بیرون. اما الان که دارن اینا رو برای پلیس ها تعریف میکنن، همه چیز داره بیشتر و بیشتر یک خط زمانی درست از داستان رو میده. چرا لیندا انقدر اصرار داشت که بچه‌هاش اون روز توی خونه نباشن و از خونه بزنن بیرون؟ و همینطور یک فکر دیگه هم تو سر خیلی ها افتاد، یک احتمال بسیار بسیار قوی در این کیس، اونم این که لیندا به تاد دارو داده بوده، یه چیزی داده بوده که تاد بیحال شده بوده یا حتی خوابالو شده بوده. تو همین خط زمانی یک فروشنده‌ای که توی پمپ بنزین کار میکرد، پمپ بنزین همون اطراف، میره پیش پلیس و یک چیزی رو به پلیس نشون میده و میگه، به مامورا میگه که من یادمه لیندا اون روز ساعت 8 صبح اومد پمپ بنزین و روشی که بنزین خرید اصلا یک روش ساده بنزین خریدن نبود، معمولی نبود مثل همیشه. یک رسیدی به پلیس نشون میده، یک رسید $10 برای بنزین خرج شده بود و ببینید $10 برای پر کردن باک ماشین که هیچی، برای ماشین چمنزنی هم کمه، چه برسه به یک ماشینی که SUV ون حالا هرچی و باک بزرگی داره. میگه من اولش فکر کردم که میخواد اصلا باک ماشینشو پر کنه، بعد دیدم که نه، داره بنزین رو میریزه توی یک ظرفی که یه جورایی توی صندلی عقب قایمش کرده بود. ولی خب من اینجوری بودم که به من ربطی نداره دیگه، حالا داره بنزین داره میخره، به من چه؟ تا اینکه بعد خبر این آتش سوزی رو شنیدم و به نظرم اومد که باید این موضوع رو با شما در میون بذارم. خب هرچی دارن جلوتر میرن، این پرونده تیکه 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 داره بیشتر و بیشتر با علیه لیندا میشه. برسیم به اواخر سال 2008 که پلیس و کارشناسهای آتش نشانی همشون به یک نظریه واقعا مرمور کننده رسیدن. اونم این بود که یک باوری داشتن لیندا به خاطر دعوای خیلی شدیدی که با تاد کرده بوده، خیانتش رو شده بوده و یه جورایی حالتی بود که من دیگه چیزی برای از دست دادن تو این رابطه ندارم، پس باید این رابطه تموم شه. فرداش تصمیم گرفته بود که تاد رو بکشه و سعی کرده که اینو یک جوری نشون بده انگار که یک حادثه است، یک آتش سوزی همینجوری اتفاق افتاده و تاد بر اساس آتش سوزی از دنیا رفته. تقریباً 2 سال طول کشید تا تمام مدارک رو جمع کنن و یک پرونده محکم علیه لیندا بسازن. اما در نهایت با سختگیری و تلاش زیاد پلیس ها توی 5 جون 2009 بالاخره لیندا رو دستگیر کردن. به چه اتهامی؟ به اتهام ایجاد آتش عمدی و قتل درجه 1. خب این دستگیری برای اطرافیانش خیلی عجیب بود، اما همچنان رازهای تاریک‌تری توی این خانواده وجود داشت که هی داشت برملا میشد. کاراگاه‌ها میرن سراغ یکی از دوستای قدیمی خانوادگی این زوج به اسم کیت و کیت یک داستان واقعا آزاردهنده رو براشون تعریف میکنه که این داستان تبدیل میشه به یک سرنخ مهم در این کیس. کیت میگه که یه بار لیندا با من درد و دل کرده بوده و اعتراف کرده بوده که من اون روز صبح یک داروی آرام بخش توی کافی اول صبح تاد ریخته بودم به خاطر اینکه خیلی عصبانی بود از جر و بحث دیروزمون و فقط هدفم این بود که آرومش کنم. حالا این که شما اصلا حق نداری حتی اینقدر داروی آرام بخش به یک نفر سر خود بدون اطلاع خودش بهش بدی، این کار رسما جرمه. این اصلا به کنار، چقدر داروی آرام بخش ریخته بودی، چقدر نیاز داشتی آروم شه که طرف خوابیده بود تا لنگ ظهر. میگه لیندا وقتی داشت این ماجرا رو برای من تعریف میکرد بعدها کاملا نگران این بود که نکنه کاراگاه‌ها این موضوع رو بفهمن، نکنه ردی از این دارو رو روی لیوان و اینجور چیزا یا حتی تو بدن تاد پیدا کنن. برای همین از کیت خواسته بود که ببین من نمیتونم برم توی خونمون، ولی تو میتونی بری توی اون ملکی که سوخته و اون لیوان کافی رو پیدا کنی و از بین ببریش. لیوان توی
ماشین ظرفشویی جا مونده، برو برش دار، گم و گورش کن. به خاطر سوختگی های زیادی که برای تاد اتفاق افتاده بود و خب کیس هم مال چندین سال پیشه، نه مال این 2-3 سال اخیر، به هر حال تکنولوژی تو این چند سال اخیر خیلی قوی تر شده، نتونستن از آزمایش سمشناسی چیزی به دست بیارن. یعنی نه که منفی باشه آزمایش سمشناسی بدن تاد، ولی بی‌نتیجه موند. اما لزوما به این معنا نیست که دارویی بهش داده نشده باشه. نمیدونم، من که خودم خیلی روی این موضوع مشکوکم. لیندا حسابی توی دردسر افتاده بود. یعنی انقدر چیزهای ریز و درشت در این پرونده وجود داشت که میگفتیم یکیشو حالا بتونه قصر از زیرش در بره، اون یکیو بتونه یه بهانه‌ای درست کنه براش، بقیه رو میخواد چیکار کنه. اون تپه هایی که من همیشه ازشون در پرونده های جنایی صحبت میکنم، آدم ها فتح میکنن. لیندا همه رو فتح کرده بود. یه جورایی داشت توی آتیشی که خودش روشن کرده بود میسوخت. دادگاه های رسمی لیندا توی جنوری سال 2010 شروع شد و بهتون نگم دیگه چقدر دادگاهاش جنجالی شده بود. داستانش حسابی وایرال شده بود با تایتلایی مثل زنی که شوهرش رو زنده سوزوند، زنی که با ماشین از روی بدن سوخته شوهرش رد شد. طبق نظریه دادستانی زندگی لیندا داشت از هم میپاشید و متاسفانه فقط یک راه خروج میدید، اونم این بود که خب تاد باید بمیره دیگه. اما بریم سراغ تیم دفاع لیندا که قرار نبود به همین راحتی ها کوتاه بیان و اونا داستان رو جور دیگه ای داشتن توی دادگاه تعریف میکردن. میگن که دادستانی انقدر چنین داستانهایی دیده، یه سری اتفاقات مشابه و تصادفی دیده و انقدر رفته سراغ شاهدهای غیر قابل اعتماد، دارن این موضوع رو بزرگ میکنن. ماجرا اینطوری نبوده، این یک آتش سوزی اتفاقی بوده. هر آتش سوزی قرار نیست جنایت باشه. و من اینجوری بودم که یک عالمه مدارک بر علیه این زن وجود داره. اصلا موضوع یک آتش سوزی اتفاقی نیست. مدارک به ما دروغ نمیگه. دادستانی میاد توضیح میده که اون روز صبح لیندا چقدر خونسرد و ریلکس و حساب شده یک نقشه قتل رو میکشه، عملیش میکنه. میگه تو ساعتهای اولیه صبح به بهانه خریدن شیر رانندگی میکنه، از خونه میزنه بیرون، اما میره پمپ بنزین اون گالون ها رو پر میکنه. بعدش مطمئن میشه که بچه‌هاش خونه نباشن تا بعد از ظهر نیان خونه که یه وقت آسیبی چیزی نبینن. اونا رو از خونه بیرون میکنه به بهانه اینکه برید سینما، برید این ور اون ور، فقط خونه نباشید. وقتی برگشت مزرعه، توی کافی تاد یک آرام بخش ریخته بود، یا حتی شاید قبل از اینکه از خونه بزنه بیرون توی کافیش آرام بخش ریخته بود، حالا معلوم نیست این خط زمانی. وقتی که تاد بیهوش توی لیوینگ روم روی مبل اینا افتاده بود، بنزینو بر میداره، میریزه روش، سر تا پای بدن تاد پر از بنزین میشه، مابقی بنزینو کف لیوینگ روم خالی میکنه و بعدش کبریتو میکشه. بازرس آتش سوزی میاد شهادت میده، میگه که این شعله ها بدون شک یک آتش سوزی عمدی بوده، حریق عمدی بوده. به رد بنزین اشاره میکنه که توی کل لیوینگ روم پیدا شده بود. رد بنزینی که تو خورد تمام لباسهای تاد رفته بود، حتی جوراباش، لباس زیرش، همه جاش پر بنزین بود. نمیشه که خب مثلا طرف چیکار کرده، با بنزین دوش گرفته؟ یه تحلیلگر آزمایشگاه جنایی میاد صحبت میکنه، تایید میکنه که همون مواد باقی مونده توی گالون بنزینی که بیرون ملک پیدا شده بود دقیقاً با سوختی که روی بدن تاد پیدا شده بود یکیه. اینا رو همه رو آزمایش کرده بودن دیگه. یعنی این ماده آتش‌زا یک منبع مشخص داشته و مستقیم به کرایم سین و بدن تاد وصل می شده. تو همین وضعیت یک بازرس پزشکی قانونی میاد تایید میکنه که 90% بدن تاد دچار سوختگی درجه 3 شده. اما بجز اینا 4 تا پارگی عمیق روی پوست سر و 2 تا دنده شکسته هم تو بدن تاد وجود داشته. پارگی و دنده شکسته بر اساس آتش سوزی به وجود نمیاد. این آسیب ها ناشی از ضربه سخت یا گیر کردن زیر ماشین یا کتک خوردن با یک جسم سنگین بوده یا حتی میکس همه اینا. حالا احتمالی که میشه داد چیه؟ احتمالاً تاد از آتش تا حدی تونسته بوده جون سالم به در ببره، یعنی خیلی آسیب دیده بوده اما مرده بوده هنوز. تلو خوران از خونه اومده بیرون. لیندا دیده که ای بابا تو هنوز زنده ای؟ میپره پشت ون و کاری رو که آتیش شروع کرده بود اما نتونسته بود تموم کنه رو تموم میکنه. البته این رو هم در نظر داشته باشید تمام مدت توی دادگاه هم خود لیندا هم تیم دفاعش یک سره داشتن میگفتن که نه اون حادثه بود، با ماشین بر اساس یک تصادف خورد به تاد. ولی خب خودمونیم دیگه. باش،
ما میگیم باشه، شما هم بگید باشه، همه میگن باشه. مدارک و شواهد انقدر زیاد بودن، چیزایی که دادستانی داشت میگفت، داشت رو میکرد که داشت قشنگ نشون میداد این زن تا ته خط رو رفته تا مطمئن شه همسرش دیگه زنده نمیمونه. اون دوستشون بود کیت، اونم میاد توی دادگاه بر علیه لیندا شهادت میده. البته اینو میگه لیندا اغلب مواقع از رفتارهای بد و پرخاشگرانه و اگریسیو بودن تاد یک سره شکایت میکرد. اما یه حرفی میزنه، میگه یه بار توی حالت شوخی نیمه شوخی به من گفت ببینم راهی داری که بشه برای همیشه از دست یه نفر خلاص شد، چون من دیگه نمیتونم تاد رو تحمل کنم. حتی یه بار به من میگه انقدر تاد داره اعصابمو خورد میکنه که دارم به این فکر میکنم یه بار با ماشین کاملا از روش رد شم و خلاص شم، ولی خب باید یه جوری این کارو انجام بدم که شبیه به تصادف بشه. حالا این صحبت‌های کیت هیچ کدوم توی تکست و اینا نیست و مثل اینکه گپی بوده بین خودشون داره میگه و مدرکی براش نیست، اما خب خیلی هم دور از شخصیت لیندا نیست دیگه. کیت یه چیز دیگه هم توی دادگاه میگه 3 ماه قبل از مرگ تاد من مجبور شدم به پلیس زنگ بزنم، چون یه بار لیندا شدیداً با تاد دعوا شده بود و توی یک صحبتی به من توی تماس تلفنی میگه که اینقدر عصبانیم که الان به یک دلیل قانع کننده نیاز دارم، تو برام کیت یه دلیل قانع کننده بیار که چرا نباید همین الان به تاد شلیک کنم. و خب من چون خیلی نگران وضعیت این زوج شده بودم با پلیس تماس گرفتم، پلیس بفرستن و این خانواده رو یه چک بکنن. از اون طرف لیندا خیلی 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 تابلو اصرار داشت که من رابطم با این پارتنر جدیدم که اسمش کریس بود بعد از مرگ تاد شروع شده بود. من اصلا قبل از مرگ تاد با کریس در ارتباط نبودم. اما کریس اومد توی دادگاه و اون هم بر علیه لیندا شهادت داد. گفتش که نه، ما از چند ماه قبل با هم در ارتباطیم، رابطمون عمیق شده بود، صمیمی شده بود از اون زمانایی که تاد هنوز زنده بود. خیلی دادگاه‌های جنجالی داشتن، یعنی هم دادستانی خیلی حرف‌ها داشت برای گفتن، هم تیم دفاع رو نمیرفت، تیم دفاع هم خیلی حرف‌ها داشت. از اون طرف لیندا هم بسیار شدید روی بیگناهی خودش وایساده بود، پافشاری میکرد و چسبیده بود به همون داستانی که اشتباهی بر اساس تصادف با ماشین از روی تاد رد شده و یک چراغ نفتی افتاده تو خونه باعث آتش سوزی شده و بنزینام که نمیدونم از کجا ریخته شده رو لباس تاد. تیم دفاع لیندا یک موضوع دیگر رو هم میارن وسط. خیلی خنده‌دار بود واقعا. این اصلا اوکی، من کامنت نمیذارم روش، فقط براتون میگن که یک فرضیه‌ای وجود داره، باید این فرضیه رو هم در نظر بگیرید. اونم اینه که تاد وضعیت مالیش خیلی افتضاح بود، زیر کلی قرض و بدهی بود، درآمد خوبی نداشت، در واقع جوری اصلا درآمد نداشت، رو به برشکستگی بود. پس تصمیم میگیره خونه رو آتیش بزنه تا با آتیش سوزی رو انداختن بتونه از بیمه پول دریافت کنه. اما به شکل غم انگیزی محاسباتش اشتباه از آب در میاد و خودش درگیر این آتیش سوزی میشه و در نهایت جونش رو از دست میده. تیم دفاع داره میگه طرف واسه این که ای وای خیلی خنده داره دفاعیشون، داره میگه تاد به خاطر اینکه از بیمه پول بگیره سر تا پای خودشو بنزین ریخته، تو کل لیوینگ روم هم بنزین ریخته، بعد کبریتو انداخته و شروع کرده در رفتن. خب معلومه که خودش هم جزغاله میشه. هیچ آدم عاقلی که هیچی، آدم غیر عاقل، احمق چی میگن برخلاف عاقل چی میشه؟ آره دیگه، آدم احمق همین کار رو نمیکنه. ولی خب این نظریه‌ای بود که واقعا جدی توی دادگاه مطرح کرده بودن. دادگاه لیندا مردم رو به 2 دسته تقسیم کرد. حتی خانواده خودش رو هم به 2 دسته تقسیم کرد. پسرهاش کاملا بر علیهش بودن و رفتن و بر علیهش شهادت دادن، در حالی که دخترهاش کاملا طرفش بودن و به نفعش داشتن شهادت میدادن و تمام مدت میگفتن که تاد یک مرد آزارگر بود. حالا بریم بخشی از شهادت ها رو با هم دیگه تماشا کنیم. And she heard yelling, and when she looked up the stairs there was too much smoke, and so she ran out the basement door. And then did the story change? The story changed a few different times. What did it change to? Another time she heard yelling, she ran up the stairs and saw her dad in the living room on fire, and she couldn't do anything because the smoke and the heat was too much, and so she ran out the front door. Another time she ran upstairs and there was too much smoke and she couldn't see anything and ran out the front door. Did you ever ask her about the differences that she was telling you? I never did, but my brother Trenton
was very adamant about pushing her on her stories. Did that happen in front of you? Yes. What happened when he would push her? She would start screaming, and one time she pulled the vehicle over on the side of the highway and started slapping him. He was in the back seat. Other times she would just start screaming and crying and saying, "How dare you call me a liar?" And she would tell Trevor to silence him, shut him up, and she would allow Trevor, our other brother, to punch him and physically attack him to keep him, to shut him up. Did Linda ever tell you what to say prior to you being interviewed? Yes. Did Linda tell you what happened when you talked after the fire? Yeah, she gave a few different stories over the next 2 years. Different stories? Do you recall how they were different? What she did, where she went, changed. How did they change? At one point, she said that she went upstairs and she saw a fire and couldn't see anything, and I think she said that she couldn't make it up the stairs at one point, and that there's too much smoke or there's fire already before that, and where she went out of the house seemed to change. What did she tell you on where she left the house? At one point, she said that she went back downstairs and went outside the back door. And I feel like at a different point, she said that she went out the front door. But at any time that I would ask, she would get either hysterical or angry and would attack me at times. So when you asked her about the differences in the story, is that when she attacked you? Yeah. Tell me about that. Driving once, she, I think, pulled over and started smacking me or something. And another occasion, she just flat out attacked me and gave me a bloody nose and pushed me into the bathroom. Another occasion, she told Trevor to beat me up if I kept asking questions about it. Did you say anything concerning to you about your dad? Prior to the fire? Yes. Yes. At one point, she had came downstairs and sat on my bed and said, wouldn't it be better if he was dead? تیکه های زیادی از این پازل جنایت وجود داشت که همه‌شون رو وقتی کنار هم میچیدیم فقط و فقط به یه چیز اشاره میکرد. اونم گناهکار بودن لیندا بود. تمام شواهد نشون میداد که یک حریق عمدی به وجود اومده و ببینید انقدر مدارک محکم بودن که واقعا غیر قابل انکار بودن، کوبنده بودن. یه چیز دیگر رو هم متوجه میشن. موقعی که لیندا توی زندان بود تا دادگاه‌هاش و اینا برگزار شه، به یکی از همسلولی‌هاش یک اعترافی کرده بود. اعتراف کرده بود که در واقع تاد رو کشته و طبق ادعای همسلولیش این حرف رو خیلی هم رک و راست و پوسکنده زده بود. اما خب هیچ راه عملی برای اثبات این موضوع وجود نداشت و فقط این حرف همسلولیش در برابر لیندا بود. خب ما میدونیم خیلی وقتا کسایی که توی زندانن بر علیه همدیگه شهادت میدن، حتی شهادت‌های دروغ، به خاطر اینکه یک تخفیفی بگیرن یا یک حالی یکی بهشون بده. اما آیا واقعا این همسلولی داشت دروغ میگفت یا واقعا لیندا این حرف رو بهش زده بود؟ نمیدونیم.
ولی به هر حال من این موضوع رو هم باید منشن می‌کردم تو کیس. حالا از روند قانونی کیس لیندا میخوام بیشتر براتون بگم. توی فب 2010 بعد از هفته‌ها شهادت دادن، هیئت منصفه یک الگوی واضح رو دیدن که داشت شکل می‌گرفت. زنی رو دیدن که انگیزه داشت، رد پایی از مدارک مختلف رو از خودش به جا گذاشته بود، چیزهایی که واقعا انگیزش رو برای این قتل نشون میداد. خیلی جای حمایت کردن ازش باقی نمونده بود. برای همین در نهایت اون رو گناهکار اعلام کردن. اوکی؟ به جرم حریق عمدی و قتل درجه 1 محکوم شد. حالا این حکم رو توجه کنید، ادامه داره. موقعی که قاضی حکم خوند، لیندا چشماشو بست، سرشو به حالت تأسف تکون داد، حالتی که انگار نمیتونست باور کنه واقعا بهش این حکم رو دادن. و همه اینجوری بودن که اوکی، فاینالی عدالت برای تاد اجرا شد. حتی قاضی این حرف رو زد که جنایتی که تو مرتکب شدی واقعا خیلی هیولا مانند بوده. دردی که تاد لحظه های آخر زندگیش تحمل کرده غیر قابل تصوره. با کلمات نمیتونیم درد سوختگی رو بیان کنیم. و همینطور دردی که بچه های شما از اینجا به بعد از اون حادثه شروع کردن تحمل کردن. و حکمی که بهش دادن حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط بود. اما بهتون گفتم همینجا تموم نمیشه. یعنی چی؟ لیندا میره زندان. 8 سال پشت میله های زندان میمونه و تو کل این 8 سال تمام مدت اصرار داشت که من بیگناهم و بیگناه افتادم پشت میله های زندان. یعنی حتی یک لحظه هم قبول نکرد که من این جنایت رو انجام دادم. این به این معنا بود که از نظر قانونی هم داشت تلاش میکرد بیگناهی خودش رو اثبات کنه. خب برای شروع سعی میکنه از طریق دادگاه‌های ایالتی درخواست تجدید نظر بده، اما به هیچ جایی نمیرسه. با این وجود تسلیم نمیشه، میره سراغ فدرال و از اونجا شرایط یه ذره به نفعش تغییر میکنه. لیندا جلوی اونا تمام مدت نقش قربانی رو بازی میکنه. ادعا میکنه که دادگاه هم اصلا خوب جلو نرفت. تیم دفاع من افتضاح بود. همه چی رو خراب کردن. نتونستن خوب از حق من دفاع کنن. خطا زیاد داشتن. و توی سال 2018 یک قاضی فدرال باهاش موافقت کرد و حکم داد که بله، ما چک کردیم وکیل مدافع تو توی به چالش کشیدن مدارک کلیدی حریق عمدی شکست خورده و نتونسته بوده خوب از تو دفاع کنه. پس یعنی تیم دفاع لیندا از نظر قاضی فدرال کوتاهی کرده. پس این دوباره به چه معناه؟ یعنی اون دادگاه اولیه‌ای که براش برگزار شده ناعادلانه تلقی میشه. و فکر میکنید چی شد؟ لیندا آزاد شد. تو دیسمبر 2018 با یک وثیقه $10,000 ولش کردن و آزاد شد و از در زندان اومد بیرون. البته که دادستان‌ها نتونستن این موضوع رو تحمل کنن و دوباره همون موقع پرونده رو به جریان انداختن و خیلی فشار میارن تا محکومیتش رو بهش برگردونن. این رو هم بهتون بگم که بیشتر آدم‌ها از جمله اطرافیان تاد و همینطور پسرهای لیندا از اینکه لیندا آزاد شده بود بسیار عصبانی بودن. اما خب لیندا آزاد شد. دختراش بسیار خوشحال بودن. دادگاه مجددش توی سال 2025 شروع شد. یعنی از 2018 تا 2025 تونست دوباره یک زندگی خیلی عادی رو داشته باشه. از قضا دادگاهش دوباره تو همون ساختمون دادگاه قبلیش برگزار شد. دادگاه رو براتون خلاصه میکنم. دادگاه تا حد خیلی زیادی همون داستانهای قبلی رو شنید، اما با چند تا جزئیات کلیدی اضافه شده. دوباره هفته ها آدم ها اومدن شهادت دادن، مدارک رو چک کردن و نتیجه حکم همون بود. توی دادگاه دوم هم توی اپریل سال 2025 هیئت منصفه با یک حکم دومی برگشت و دوباره گفتن شما تو تمام اتهامات گناهکاری. و اینطوری شد که لیندا برای بار دوم به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم شد. دوباره برگشت به همون جایی که داشت تلاش میکرد ازش فرار کنه، یعنی زندان. و نمیدونم عجیب بودن این موضوع رو متوجه شدید یا نه. ببینید دوبار دادگاه برگزار کردن برای یک متهم واقعا نادره. ما این همه پرونده، ما نزدیک 300 تا کیس با هم کاور کردیم، 200 خورده ای. به ندرت به کیس هایی برخوردیم که طرف این فرصت رو پیدا کنه دوباره براش دادگاه برگزار کنه. حالا لیندا این فرصت رو پیدا کرده بود، حالا با تلاش خودش بود، زرنگیش بود، هرچی. اما ببینید چقدر مدارک همچنان بر علیهش بودن که بعد از گذر این همه سال باز هم همون حکم رو بهش دادن. با وجود اینکه لیندا توی دادگاه دومش هم باخت و همون حکم دوباره براش صادر شد، احتمالش خیلی بعیده که حتی بتونه دیگه هرگز از زندان بیاد بیرون. مدارک
مدارک غیر قابل انکاری توی این کیس وجود داره. خیانتی که داشت میکرد، دعوای شدیدی که شب قبل با هم دیگه داشتن، مشکلات مالی بینشون، ناراحتی ها و اعصاب خوردی هایی که از دست تاد داشت، لباس های تاد که غرق در بنزین بودن و بنزینی که یکسان بود با بنزینی که تو کرایم سین پیدا شده بود. این مهمترین مدرکه. یعنی هر چیزی رو بتونیم براش یک دلیل و توجیهی بیاریم، این یه قلمو نمیشه کاریش کرد. رانندگی لیندا توی خلاف جهت و این که گفت زدم به تاد و این که بدنش شکستگی داشت، دنده هاش شکسته بود و پارگی تو بدنش بود و اصلا اینقدر مدارک بر علیهش زیاده که خب واقعا نمیدونم اصلا چطوری موافقت کردن دادگاه دوم براش برگزار شه. این بود از کل پرونده امروز. مرسی که تا اینجا منو تماشا کردید. مثل همیشه یادتون باشه که ویدیو رو لایک کنید. لایک شما خیلی کمک میکنه. اگر جدید هستید چنل رو سابسکرایب کنید. به دوستای باحالی مثل خودتون که ترو کرایم دوست دارن چنل رو معرفی کنید که جمع ما بزرگتر شه. و اما بیایید راجع به کیس یه ذره من نظر شخصی بگم. توی بازهن پی بودن لیندا که خب اصلا واقعا شکی نیست. من هیچ حرفی نمیتونم بزنم چون همونطوری که اشاره کردم مدارک کرایم سین هرگز دروغ نمیگن. اما خب تاد هم یک قربانی قدیس نبود. یک آدم بسیار بسیار کنترلگر بود. یک آدمی که همیشه خشمگین بود. یعنی حتی پسراش که این آدم رو بت خودشون میدونستن، بت خشمگین میدونستنش. و فکر نکنید خشمگین بودن و انگر ایشوز داشتن چیز نرمالیه. اصلا میدونم متاسفانه به خاطر شرایط خیلی افتضاحی که توی ایران بوده ما ایرانی ها خیلی خودمون بی‌عصاب شدیم، اما این چیز نرمالی نیست، باور کنید. از طرفی زندگی با آدم هایی که همیشه خشمگینن خیلی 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 سخته. شما نمیدونی طرف کی میخواد خشمگین شه، هر چیزی میتونه عصبانیش کنه و بعد از مدتی از شما یک انسان دیگه میسازه، یک انسان دیگه‌ای در کنار اون آدم خشمگین. اما هرگز قتل رو توجیه نمیکنه. سوء برداشت نشه یه وقت. منظورم اینه که طلاق برای همجور مواقع است دیگه. یکی از چیزایی که از این کیس خیلی رو مخم بود اون 31 اسبی بود که لیندا داشت نگه می‌داشت، در حالی که وضعیت مالیشون واقعا بود. میدونید هزینه نگهداری 31 اسب یعنی چی؟ یعنی چقدر؟ من یک دیتی داشتم، هنوزم دارم هر از گاهی میبینمش، و این پیرمرد پرآشیه فقط 8 تا اسب داره. اوکی، به شدت هم تازه پول داره، اما داره یک هزینه خیلی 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 زیادی رو برای نگهداری فقط 8 تا اسب میپردازه. بعد لیندا 31 اسب داشت. خودتون میتونید کامپیر کنید دیگه. الان اون جایی که هم خیلی خنده‌دار بود دیگه. تیم دفاع برگشتن گفتن آره میخواسته تا از بیمه پول بگیره و خونه رو الکی آتیش بزنه، از دستش در رفته و خودش رو سوزونده. خیلی من به اونجا خندیدم. طرف تا تو شورت خودش بنزین ریخته که از بیمه پول بگیره. چی میزنین شماها؟ آخه یه دفاعی بکنید که با عقل جور در بیاد. آدم‌های بالغ و عاقل به عنوان هیئت منصفه نشستن، دلقک نیستن که. اما مثل همیشه خیلی دوست دارم نظر شما رو بدونم. شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید لیندا واقعا بیگناه بوده؟ مثلا تاد خواسته خودکشی کنه، یا چه میدونم مثل حرف دفاع خواسته خونه رو آتیش بزنه، از دستش در رفته و تبدیل شده به یک حادثه که منجر شده به مرگ خودش در نهایت؟ یا اینکه فکر میکنید لیندا یک قاتل خونسردی بوده که فقط میخواسته از همه چیز فرار کنه، هدفش این بوده که از این قتل هم بتونه قصر در بره، اما موفق نشده. راسته اینم بهتون بگم اون ملک به اون بزرگی و حالت مزرعه مانندی که یک زمانی یک خانواده 7 نفره داخلش زندگی میکردن با کلی حیوانهای مختلف و به اصطلاح هپی فامیلی، خونه‌ای که قرار بود خیلی از آرزوها و آینده ها داخلش شکل بگیره، تا به امروز مثل یک لاشه سوخته خالی همونجا افتاده و متروک مونده. نمیدونم چرا نفروختنش، نمیدونم چرا بازسازیش نکردن. قطعا موضوع ارث و میراث و اینا هست، اما خب حتما برام کامنت بذارید. من دیگه میخوام برم و ویدیو رو تموم کنم. مثل همیشه خیلی زود با یک ویدیوی دیگه میام سراغتون و تا اون موقع یادتون باشه که از خودتون و عزیزاتون مراقبت کنید. برای بار هزارم اگر در روابط تاکسیک هستید جدا شید، در واقع با سرعت نور خارج شید، چون هیچی ارزش اتفاقهای بد رو نداره. دوستتون دارم. یه بغل گنده. فعلا.